مادری جان محوری دنیا توی، هستی امروزه و فردا توی. بتونه روز است و نه ماه است و سال، به تو که یک طفلک یابد کمال. تشکر. مادر زینت بخش خاندان و اولین استاد هر یک ماست. مادر عزیزترین و به همتاترین شخص است که زندگی یکایک ما از دامان پاک او منشأ میگیرد. مادر سرچشمه مهر، عالیه بی‌نظیر و حیات بخشنده طفلان می باشد. برای مادر تشکر. سرچشمه شعر شاعرانم مادر، زیبایی این دور و زمانم مادر. در خانه همه مثال کوکب باشد، خورشید صبای خاندانم مادر. محض مادر است که در هر یک خاندان نور و صفا، خیر و سخا، مهر و محبت، دوستی و صداقت و بخت و سعادت حکمران است. حیات با مادر شیرین و گوارا و دنیا رنگین و پرجلاست. مادر، تو بهشتی جاویدانی مادر، خورشیدی بلندی آسمانی مادر. در چشم تو نور زندگانی جاری است، سرچشمه نوری بیکرانی مادر.